سلام علیکم دوستا. امروز یک نقل بسیار مختصر بلده شمونم، البته نقل من نامم داره. نام قصه ما است اعتماد. یک بادشاه هم گاست که تیار بود د جنگ رئی بود و او یک تنه خاتون داشت که خاتون چی بسیار قدر خوشنمای بود. آوازه خوشنمایی خاتون چی د تمام کشور تیت بود. خاتون خورد د اتاق بند کرد، میوه خوراک موراک هر چیز بلده شیشت. بس برو شد اتاق را قلف کرد. دیگه مکسایی که د دربار چیه امنا تمام کی کوشش جمع بود کی د جنگ رہی ہے و حکومت تاول ازواک ده. یک دنه نفر کی با اعتماد ترین آدمی بادشاہ بود کی بادشاہ از تمام کده زیاد اعتماد د بلیمزو مکد. بادشاہ کلیر تاول ازوکد چاپیره امو چاپیره تاویل ابزی آدمی با اعتماد کد کی بلیش از تمام زیاد اعتماد داشت. او را گفتک ما فعلل تا 4-5 روز خوراک بری خاتون خشتم، 5 روز بعدم اگر ما نمادم بزینمی خاتون از من تو خاتون خود چی از خسوار شد ای که رفت. نیم ساعت تیر شده بود، نیم گنٹه تیر شده بود درای سفر طرف جنگ رہی بود کی احساس کد اسپس شیگو اس پہ دیگم بایا باز زمین تر گوشت کو گرفت کی کوئی شور اسپس شیگو کس کوئی منا گفت کی آواز شرختا معلوم شد تیستا شد تو کرد تو خط کی امو نفر کی بلیش از تمام زیاد اعتماد داره کلی یا چابیر تاویل ازو کده امو اسپس شیما ایستا شد گو ورخطا گفت خیر بابا چیز گبه یہ قصد چبک تو اسپس ببرشتے کلی را تاویل بادشاہ کد با ہم چابیر بادشاہ صاحب گفتی دا قلف نمی لگا تمہاری اشتباہ ده اینال دوست توقن قوما بلی هر کس اعتماد نکن، هر کس قابل اعتماد نیا و دا انتخاب دوست بسیار غدر احتیاط کن. نام از قصه مبود اعتماد، دا اردو مبگی بھروسہ.